کانون پرورش فکری کودک و نوجوان، کانون خیلی پدیده جالبیه واقعا. واسه ما که مثلا عادت نداریم به نهادهای ماندگار، جالب دیگه. یه نهادیه که طولانی مدت بوده، انقلاب و دووم آورده. زیاد نیستن چیزایی که قبل از انقلاب درست شده باشن و بعد از انقلاب هم سر پا مونده باشن. بعد ممکنه شما اینو بشنوید بگی که خب لابد مدیرش و کاراش و آدمایی که توش کار میکردن و اینا کسایی بودن و کارهایی بودن که قبل انقلابی‌ها قبولشون داشتن، بعد انقلابی‌ها هم قبولش داشتن. در حالی که اینطوری نیست، اصلا برعکسه. واقعا کانون و کارهای اصلی کانون رو و آدمای اثرگذار و مهمی رو که توی کانون کار میکردن رو نه خیلی شاهی‌ها و طرفداران شاه الان ازشون خوب میگن و نه جمهوری اسلامی‌ها، یعنی طرفداران انقلاب اسلامی خیلی مثبتن نسبت بهش. شاهی‌ها میگن فضایی درست کرد که کمک کرد به تند شدن آتش انقلاب و اینا چپی بودن و روشنفکرایی که تو کانون جمع شدن مخالف بودن و این حرفا. انقلابیای مسلمون هم که خب اصلا از بالات مشکل دارن. یک زنی از اروپا اومده، میشه حد زد چه حرفای پشت سرش خواهند زد و چه مشکلاتی میتونن باهاش داشته باشن. دو تا سرچ هم بکنی میبینی واقعا انگار مشکل بزرگشون همین خانم بودن رئیس سازمانه که البته نقطه درخشانی هم هست در کانون. 60 سال پیش سازمان بزرگ و کشوری درست شده توی این مملکت که مدیرش یک خانومیه. به همه اینا میرسیم، به مدیریتش هم میرسیم، به کارهایی که کرده هم میرسیم، ولی اولش به همین فکر کنیم که یک نهادیه که کار کرده، یک برندی ساخته شده که اعتماد جلب کرده، با پشتیبانی فرح از دفتر مخصوص شهبانو در آمده، راه افتاده و 13 سال توی دوران پهلوی عمر کرده و فهرست کارهایی که کرده بلنده و اثرگذاره. همین که واسه بچه‌ها اومدن یه کاری کردن کلی حرفه. بعدم شده یک نهادی که زمان شاه درست شد، هنوز داره با همون اسم و همون لوگو و همون نشان کار میکنه. خیلی خسته هسته ولی هسته و بدون شک خیلیا که ما احتمالاً اسمشون رو هم نمیدونیم، هیچ وقت هم نخواهیم دونست، در سازمان و بیرون از سازمان شاید تلاش کردن که این از بین نره و بمونه. از بدنه کارمندهای سازمان تا مدیرهای میانی تا مدیرهای بالاتر، اینا موفق شدن یه کاری بکنن که سرنوشت خیلی از نهادهای دیگه سرش نیاد. نهادی بشه بمونه بعد از انقلاب و نقش داشته باشه در تربیت، همونطوری که از قبل از انقلاب داشت، در تربیت یک تعدادی از اثرگذارترین چهره‌های فرهنگی و هنری نسل‌های بعدش. بریم یکم ببینیم داستان کانون پرورش رو، ببینیم که این چی بود. حالا بیشتر ویدیو داستانش رو میگیم، یک کمی هم من از تجربه شخصی خودم میگم و آخرش هم یه خورده ارزیابی و چطوری میشه قضاوتش کرد و اینجور چیزا. ولی اولش اصلا کی درست شد و چطوری درست شد؟ کانون طبابت میکرد. کانون بچه‌ها خودشون فیلمنامه می‌نوشتن. همه بچه‌ها دوست دارن، خودمون فیلم چرا درست نکنیم؟ اتفاق نادر بود. کانون داشت بیننده ها رو تربیت میکرد. خودسانسوری نکردن. کانون مثل یک مادری بود. همه تازه بود. بچه من فیلم سینمایی ساختن. 34 سال گذشته و هنوز کانونی هست. حس کودکانه در کانون وجود داشت رو به هم نزد. همیشه سه‌شنبه برام بهترین روزه. کانون تأسیس 1344 یعنی هویدا تازه یه سال شده نخست وزیر. یه خورده درباره اون دوره ایران صحبت کردیم قبلا تو ویدیوهای هویدا مثلا یا ویدیوهای دیگه. همه عمر کانون هم تو نخست وزیری هویداست. کانون البته دستگاه دولتی نیست، وصل به دفتر شهبانو. منتها داریم میگیم 44. ما تصویری نداریم خیلی. یه مثلا میگیم از کلا از هیچ سالی تصویری نداریم. ما مثلا میگیم ایران قبل از انقلاب و یه تصویرایی ممکن از ایران قبل از انقلاب داشته باشیم دیگه، فکر کنیم خب دهه 50 همینه، دهه 40 همینه. حواسمون نیست. بین همین 44 تا 57 داریم درباره 13 سالی حرف میزنیم که خیلی چیزا توش عوض شده. خیلی فاصله است بین 44 تا 57. 13 ساله. ولی ایران 44 کشور 26 میلیون نفریه. 26 میلیون نفر جمعیتشه. برآورده ها میگه از هر 5 نفر یا از هر 6 نفر یه نفرشون سواد خوندن نوشتن داره. برآورده از آمار بیسوادی بالای 75%. حالا از اوایل دهه 40 سپاه دانش درست کردن و ایران رفته کمیته بین‌المللی پیکار جهانی با بیسوادی و سال اول چند هزار نفر و بعد سالی چند ده هزار نفر دارن باسواد میشن. ولی خیلی مونده تا ایران کشور باسوادی بشه. انقلاب که میشه نصف جمعیت ایران هنوز سواد ندارن. دیگه حالا شما دهه 40 و 44 اینا رو وضع ببین چطوری بوده دیگه. اون موقع است که کانون درست
میشه. یعنی توی ایرانی که از هر 6 نفر یکیشون باسواده، یه نهادی درست میشه که به بچه‌ها کتاب بده، که یه کاری کنه که بچه‌ها کتاب بخونن. کی 1344 2 سال قبلش انقلاب سفید، اصل ششم انقلاب سفید طرح سپاه دانش را افتاده که مثلا یه چیزی شبیه این که امریه بدن آدمایی که باید برن سربازی، تحصیل کردهایی که باید برن سربازی، بجن که برن سربازی برن روستاها سواد یاد بدن، معلم سواد آموزی بشن در روستا. توی یه همچین دنیایی، تو همچین ایرانی کانون درست میشه از یه ساختمون آجری یک طبقه قشنگی وسط پارک فرح، و تا سالها هم همچنان تصویری که با کانون تو اسم آدما میاد یا حالا تصویر آرمشه یا همین تصویر یه ساختمون آجر بهمنی وسط یه پارکی. در گوشه و کنار ایران یه همچین ساختمونای زیاد درست کردن کانونیا. اول از همه در پارک فرح یا همون پارک لاله امروز و بعد حالا جاهای دیگه. تا همین جایی که صحبت کردیم، که عجیب ترین نکته که من فهمیدم درباره کانون تا همین حرفایی بود که تا اینجا زدیم، اونم این که قبل از انقلاب کانون کلا 13 سال کار کرد. دی 44 کانون درست شده، دی 57 شاه و خانواده سلطنتی از ایران رفتن. 13 سال زمان زیادی نیست، ولی تو این 13 سال کانون تبدیل شده به یک طرح کشوری پرطرفدار و تاثیرگذار با کلی کتابخونه دائمی و کتابخونه سیار، و اصل کارم کتابه. حالا بعدا میرسیم کلی کارهای دیگه کردن، ولی مرکز کار در کانون کتاب بوده و کتاب، و به نظر من کتاب مونده. اوایل دهه 50 میگه 2,200,000 نفر ایرانی زیر 18 سال عضو کانون بودن. برای اینکه عدده بفهمیم یعنی چی، تو ایران 80 و چند میلیونی 80 میلیونی الان همه کتابخونه‌های عمومی رو هم انقدر عضو فکر نمی‌کنم داشته باشن. داره صحبت دهه 50 میکنه. خلاصه اینا حالا مال عملکردشه که بهش میرسیم. برگردیم دوباره همون دوره تأسیسش. داریم میگیم وسط دهه 40 سیاستمدارای کهنه‌کار نسل قبلی کم کم رفتن کنار، نسل جدید سیاستمدارا و بوروکراتای اومدن رو کار که یه خورده مذاق آمریکایی دارن، حالا یا درس خونده آمریکایان یا با سازمان‌های آمریکایی و طرح‌های اصل 4 و اینا کار کردن. اینا دارن کم کم میام تو پست‌های اجرایی. ایران داره پوست میندازه، اقتصادش داره یک دوره رونقی رو تجربه میکنه که حالا اون موقع فکر میکردن این شروع یک دوره خیلی خوب و طولانی از رشد و رونق خواهد بود و خوشبختی برای ایران و اینا. امروز ما میدونیم که یک دولت مستعجلی بود. یعنی از اون موقع تا حالا 70 سال ما هر وقتی که سوبر هستیم از نظر اجتماعی، حواسمون یه مقداری جمعه، دنبال اینیم که بدونیم که چه فرمول طلایی بود که اون موقع کار کرد، ما چطوری میتونیم اون دوره رو تکرارش بکنیم. و حالا عجیبه که درباره این که چه اتفاقی افتاد و چه تصمیم‌های درست و غلطی اون موقع گرفته شد و اینا انقدر اختلاف نظر زیاده که تقریبا انگار هیچی نمیدونی. بعد حالا متخصصای چی ندونن یه حرفه، این که ما هیچ خاطره جمعی معتبری ازش نداریم یه خورده واسه من عجیبه. این که ما مثلا کلی فیلم و داستان و سریال و چیزای فرهنگی اینطوری در خاطره جمعی ما ثبت نکرده ایران دهه 40 رو، چیزی نداریم بهش ارجاع بدیم. بگیم مثلا ایران دهه 40 خوشبخت بود همونطوری که تو اون سریال دیدیم، همونطوری که تو اون فیلم دیدیم. به نظر من یه خورده این چیز عجیبیه، برای اینکه در نتیجه وقتی که می‌خوایم این حرفو بزنیم، برای اینکه بتونیم تصویر درست کنیم باید بریم سراغ عدد و آمار. عدد و آمار هم یه چیزی همه میتونن بخونن، همه میتونن عدد رو نگاه کنن و بخونن، ولی درست فهمیدنش خودش یک تخصصیه که بیشترمون نداریم. نتیجه همه اینا این که دهه 40 برای ما زیادی غریب است. ما در تاریخ سده‌های دورترمون می‌بینیم چیزهایی برای افتخار پیدا بکنیم و می‌کنیم، ولی با این تجربه واقعی‌تر و نزدیک‌تر که راویانش هنوز زنده هستن، پدر مادرای خودمون هستن، زندگی کردن توی اون دوره، با این خورده غریبه هستیم. به نظرم خیلی عجیبه، باید با این یه خورده آشناتر بشیم. و این یه چیزیه که من خیلی دوست دارم بدونم. یعنی که کنجکاوی‌هایی که دارم، حالا این ربطی به کانون نداره، ولی یکی از کنجکاوی‌هایی که دارم اینه که فکر کنم پیدا کنم ببینم مثلا دهه 40 ایرانیا چی میخواستن. اونایی که اون موقع زنده بودن، جامعه فعال ایرانی بودن، چی میخواستن، فکرشون چی بود، از چی میگفتن، به چی فکر میکردن، ترسشون از چی بود، آرزوشون چی بود، حسرتشون چی بود، فرداشون رو مثلا فکر میکردن بهتر از اون روزشونه، بهتر از دیروزشونه، بدتر از دیروزشونه. اینا رو واقعا میخوام بدونم. برای همه قرن گذشته ایران از 1300 تا 1400 دهه به دهه، دهه 20، دهه 30، 40، 50، مخصوصا دههایی که خودم توش زندگی نکردم، تجربه مستقیم ازش ندارم، اینو چون اونو بیشتر به اون من احساس تاریخ دارم دیگه، اونو میتونم تاریخ ببینم، اونی که خودم یادم میاد بخورد تاریخی خیلی باش نمیتونم داشته باشم، هنوز حالت روزنامه نگاری داره برام چیزی که ازش میخونم.
ولی اونایی که خودم ندیدم و خیلی هم سخته چطوری بفهمیم که واقعا اون موقع چی میخواستن و به چی فکر میکردن. سخته ولی راه داره، راههایی داره و ما هم میخوایم روش کار بکنیم. یه مقدار کار سنگین‌تری از بعضی کارهایی که تا حالا کردیم، ولی میخوایم کار کنیم، براش آماده بشیم، آماده هم میشیم و این کار رو هم میکنیم واقعا. امیدوارم که همراهی و پشتیبانی شما هم کمکش بکنه. سابسکرایب، لایک باشین با ما توی این جمع، توی این مسیر با ما همراه باشین. خیلی دوست دارم که این کانال بزرگتر بشه، ما بتونیم کارهای مفصل‌تر اونطوری هم بکنیم. اونا دیگه مثلا یه پژوهش‌های چند ماهه میخواد، ما الان ظرفیتمون کارهای چند هفته‌ایه، ولی به کمک شما به اونجا هم میرسیم. این خلاصه از کنجکاوی‌های خودمه، مثل تقریبا همه موضوعای دیگه‌ای که ما اینجا کار میکنیم و امیدوارم که به اونجا هم برسیم. پرانتز خیلی گنده بسته. برگردیم به دهه 40. داریم میگیم توی دهه 40 هستیم، دهه‌ای که کانون توش تأسیس شد. چه حالیه؟ ایران چه حالیه؟ وضع اقتصاد میگیم خوبه، وضع نفت و درآمدهای نفتی خیلی بهتر از دهه‌های گذشته‌شه. دوره رونق داره ایران رو وارد یک دوره تازه‌ای میکنه و ایده‌های متناقض و متضاد هم دارن جون میگیرن در جامعه. زنها دارن حق رأی پیدا میکنن، با وجود مخالفت مراجع تقلید زنها رأی میدن. خانم فرخرو پارسا وزیر میشه و یادمون از همه اینا تو جامعه که هر 6 نفر یکیشون توش سواد داره. اونی هم که سواد داره با روش قدیمی، با روش لیترالی عصر قجری، حتی اگه اشتباه نکنم همون روش آموزش الفبای قاجاری یاد گرفته. از همین سال 41 که شیوه آموزش الفبا ساده میشه، دیگه یه روشی میاد بچه‌ها یه ساله الفبا رو یاد میگیرن. در چنین ایرانی، در چنین کشوری، یه عده‌ای به فکر کتاب برای کودکان افتادن. در واقع یه عده‌ای به فکر ادبیات کودک افتادن. همون سال 41 رفتن شورای کتاب کودک درست کردن. سال 42 آموزش پرورش شروع کرده با انتشارات فرانکلین مجلات پیک در آوردن. یعنی ایده های نو داره میاد، واکنش ها به اصول انقلاب سفید داره تغییرات بزرگ ایجاد میکنه. واقعا شوکه برای اون همه تغییر برای ملتی که قبلش توی شهرها هم داشتن با امکانات روستایی و فکر روستایی و اینها سر میکردن. تو همون دهه کم سینمایی که قبلش بود بالاخره ولی همش فیلم فارسی درست میکرد، الان داره توش فیلم‌های گلستان میاد، فیلم تقوایی میاد، جشن هنر شیراز رو دارن برنامه میریزن کم کم، تابستون به تابستون هنرمندای موسیقی و هنرهای نمایشی اینا میان توش برنامه اجرا میکنن. اونم یه فستیوالی 10 سال زیر نظر همین دفتر ویژه شهبانو که کانون از اونجا گفتیم اداره میشد. فستیوال جشن هنر شیراز هم زیر نظر اونها اداره میشد و چیز عجیبیه واقعا. وقتی میگم تناقض، اینا همه بخشیشه. فستیوال سالیانه موزیک و هنر خیلی آوانگارد و خیلی پیشرو و موسیقی غربی و اینا، غرب و شرق، حالا موسیقی جدید، کنسرت های موسیقی پیشرو، تازه، نو، ساختار شکن، بعضا اینها در جامعه‌ای که 70% بی سوادن، جامعه‌ای که خیلی مذهبی هستن، جامعه‌ای که با هنر بزرگ نشده اینطوری. و بر همینم کم نیستن کسایی که میگن سرعت زیاد این تغییرات، آماده نبودن جامعه که چی آماده نبودن حتی مدیرا و مسئولایی که قرار بود مجری این سیاست‌ها باشن و اون موقع مخالف بودن ولی نمیتونستن، حتی جرئت نمیکردن بگن که ما راحت نیستیم. بعدن تو خاطراتشون میگفتن آقا ما، حالا از نظر مالی ریخت و پاشا رو میگن غلط بود، از نظر فرهنگی میگن این تظاهراتی که ما اونجا میدیدیم، چیزایی که میدیدیم از عرف جامعه عجیب دور بود، برای ما سخت بود، نشستن اونجا دیدنش سخت بود و خیلی هاشون قضاوتشون اینی که ضررش بیشتر از سودش بود. و میگن همینا گل برفایی بود که بعدن بهمن 57 شد و اومد همه اون سیستم رو با خودش برد. اینا خلاصه نارضایتی‌هایی درست کرد. زخم 28 مرداد هم بود و اینا به هم رسیدن. توی همین دهه نیروهای اجتماعی مخالف کم کم شروع کردن جون گرفتن و به هم رسیدن و خب دیگه اون پیشرفت‌ها هم به چشم مردم نمی اومد، نه اون افزایش رفاه اجتماعی و نه توسعه اقتصادی و نه اصلاحات ارضی و نه حق رأی زنا. و بر همین هم هست که میگم ایده‌های متناقض، دهه جمع ازداد بود. همین دهه است که شما میگیم اینقدر رونق و اینا، بعد اواخر این دهه رو نگاه میکنی شعله‌های مخالفت و جریان‌های سیاسی مخالف و اینا که جریانایی که 2 دهه بعدش انقلاب و پیروز کردن همه تو همین دهه شروع کردن. یعنی آتیش زیر خاکستر
همون موقع داشت جون میگرفت کم کم و وسط این دهه هستیم. وسط من هنوز دارم فضای زمان تأسیس کانون میسازم. تو این فضا سال 43 یک خانم جوان 27 ساله‌ای از فرنگ برگشته، در حالی که دوستش، هم کلاسیش، هم نیمکتی همه دوره مدرسهش که زودتر آمده ایران شده ملکه واقعی شده. اینا دو تا دوست بودن، هر دو تربیت فرهنگی فرانسوی داشتن، خود عاشق ادبیات فرانسه و اصلا تو ایران مدرسه فرانسوی برن و پیش معلمای فرانسوی درس بخونن و بعد برن فرانسه و بعد این خانم ارجمند، لیلی امیر ارجمند، ایشون مسیرش میفته آمریکا و میره دانشگاه کتابداری خوندن. دوستش فرح برمیگرده ایران و میشه زن شاه. بعد حالا ایشون هم برگشته ایران، همدیگه رو میبینن و چیکار میکنی چیکار نمیکنی و این خانم میگه آره من رفتم کتابداری خوندم و بعدم اومده تو ایران، حالا دانشگاه ملی کار کرده، البته شرکت نفت کار کرده، اونجاها هم رفته رئیس کتابخونه بوده. بعد میگه آره من یه ایده ای هم دارم، من تو فرانسه دیدم که کتابخونه هایی هست مخصوص بچه‌ها. تو دانشگاه ما معلمی داشتیم همش درباره کتابخونه واسه بچه‌ها صحبت می‌کرد و اینا. من دوست دارم که این ایده رو تو ایران پیاده کنیم. اینو به فرح میگه. فرح که حالا پستی نداره اون موقع طبق قانون اساسی، ولی خب قدرت داره، امکانات داره، دفتر مخصوص شهبانو هست و یه کارایی رو مستقیم خودش هم توش دخالت داره. این یه چیز تازه‌ایه به شکل رسمی در ایران. حالا غیر رسمی سابقه داشته که موردی بعضیا باشن ملکه ایران باشن یا همسر پادشاه باشن، شاید عنوان ملکه هم نداشته باشن و مثلا یه کارایی بکنن، نفوذی تأثیری داشته باشن. الان ولی کم کم داره رسمی میشه، چیزی که مرسوم جاهای دیگه هم هست. همسر شاه یا حتی رئیس جمهور یه کارایی رو مخصوصا در زمینه خیریه یا کارهای بهداشتی، سلامتی یا آموزش، اینا رو مثلا یه دستی توش ببره، مشارکتی توش داشته باشه، بیمارستانی بسازن، کارهای فرهنگی اینطوری بکنن. اینا در ایران پهلوی هم این هست. پهلوی که البته پهلوی دوم دیگه، زمان رضا شاه که مرد دیگه هم از یه جایی به بعد عملاً قدرت خاصی نداره، قدرت همش خودشه. ولی زمان شاه اوضاع خود تغییر میکنه و فقط هم خانم فرح نیست، اشرف خواهر دوقلوی شاه هم هست. بعد دیگه حالا والا حضرت‌ها و دامادا و فامیلا و اینا هم هر کدوم کم کم دم و دستگاهی به هم میزنن واسه خودشون و دور و بریای اینا میان جلو و توقعاتی دارن و دیگه خاطرات وزیرا و مسئولین رو که بشنوی بخونی میبینی چقدر شاکیان از این که اینا همه دهن دارن، همه فرمون دارن بدن و حالا بعضیا دنبال پولن، بعضیا دنبال قدرتن و اینا. ولی فرح فرق میکنه، دفتر مخصوص شهبانو قدرت داره، ایده هم داره، آدمهایی هستن اونجا هستن یا اثر دارن روی ذهنش، خودش هم یک ذهنیتی داره و سلیقه‌ای داره و ایده هایی داره و اینا میتونن یه سری کارا رو اجرایی هم بکنن. از جمله یه ایده مثل همین ایده کانون. واسه همینم خانم امیر ارجمند اینو به فرح میگه و این تبدیل میشه به ایده‌ای که آره یه جایی باشه بچه‌ها کتاب برای بچه‌ها آماده کنه یا کتابخونه‌هایی باشه. اول اصلا ایده نیست که کتاب بسازیم شاید یا منتشر کنیم، جایی باشه که بچه‌ها بتونن برن کتاب مناسب سن خودشون رو بخونن. کاری هم خیلی ندارن که بالاخره این اگه پولشون میخواد از بودجه بدن، مملکت دولتی داره، مجلسی داره، نه دیگه بالاخره دفتر شهبانو بودجه در اختیارشه، همونطوری که بودجه در اختیارشه فستیوال هنری برگزار کنه، همونطوری که بودجه در اختیارشه آثار هنری بخره به حساب خودش و به قضاوت خودش. کارهای دیگه هم میتونه بکنه، این کارم تصمیم گرفته بکنه. کی هم هست؟ همون وقتی که دفتر فرح داره در زمینهای جلالیه یه پارکی درست میکنه، یک پارکی در حاشیه آبکرج، بولوار الیزابت، زمینهای جلالیه. زمان ارتش رضاخان زمینهای جلالیه برای ارتش رضاشاه میدان اسب دوانی بود و حالا داشت میشد یک پارکی برای مردم طبقه متوسط در پایتخت ایرانی که داره مدرن میشه، طبقه متوسطش داره بزرگ میشه. الان ملکه‌ای هم داره که از فرانسه دهه 60 اومده، یه ذوق هنری مدرنی داره و به پیشنهاد دفترش اونجا میشه پارک و بعدن تو همین پارک اولین ساختمون کانونم درست میشه. بعدن تو همین پارک اتفاقا یک نهاد دیگه ای میاد که اونم مهمه، اونم ارزشمنده، اونم همچنان پابرجاست به نام موزه هنرهای معاصر با گنجینه ارزشمند از کارهای هنری برجسته.
اونا رو هم همین دفتر مخصوص خریدن. یه سازمانیه که مثلا آدمایی مثل فرخ غفاری، احسان یارشاتر، احسان نراقی، آقداشلو اینا توش رفت و آمد دارن و یه سری جوون خارج درس خونده و برگشته از خارج هم توش کار میکنن، مثل آقای نادر اردلان رفته هاروارد معماری خونده، حالا اومده مثلا قرار شده کتابخونه رو ایشون طراحی کنه. معماریش اینطوری هیئت امنایی درست کردن براش، مثل کارهای دیگه‌ای که از دفتر مخصوص میکردن. تو هیئت امناش هم آدمای جالبی هستن. حالا احسان یارشاتر هست که خب آدم خیلی فعالی بود، روشنفکر خیلی فعالی بود، تا زنده بود درگیر ساختن نهادهای مهم بود، از بنگاه ترجمه و نشر کتاب تا دانشنامه ایرانیکا. دیگه تو هیئت امنای خانم مثلا هما زاهدی بود که اون موقع وکیل مجلس بود. ایشون هم خب از یه خانواده وصلی می اومد، همه طرفه وصل بود، دوست فرح هم بود، در واقع دوست شهبانوی اون روز ایران بود، دوست ثریا همسر قبلی شاه هم بود، با همه دوست بود. خلاصه ایشون بود و آدمای دیگه اومدن و چه دفتری و شروع کردن به کار کردن و ساختمونی و اسمی انتخاب کنن و از همون اولم ساختمون رو نگاه کنی فقط ایده معلومه کتابخونه نیست، اتاق نمایش فیلم داره، اتاقی گرامافون داره، سن داره، سن تئاتر داره. اینا رو آقای اردلان قرار شده که طراحی بکنه. میسازن و دی 44 شاه میاد افتتاح میکنه کتابخونه اول، کتابخونه دوم. حالا همچنان نه کتاب هست به اندازه کافی برای بچه‌ها، نه پول هست. یه کاری که برای پول میکنن یعنی که میرن یه سری وزیر و مدیر دولتی و اینا رو میارن تو هیئت امنا که اینا پول بیارن و بعدم میرن دنبال اینکه خودشون کتاب چاپ کنن. اولین کتابی هم که چاپ میکنن یه کتابی که باز اونم هم توجه زیادی بیاره، هم پول خوبی بیاره. یه کتاب از کریستیان آندرسن، دخترک دریا، با ترجمه و تصویرگری فرح پهلوی میاد بیرون. هم نسخه کاغذی هم باهاش یک گرامافون 45 دور کتاب صوتی باهاش میدن بیرون. یه سرمایه خوبی هم از این جمع میشه و خلاصه اینطوری شروع میکنن به کتاب درآوردن. دومین غافلگیری بزرگ من درباره کانون تو این ویدیو از اینجاست، سر کله‌اش اینجا پیدا میشه که به این فکر کنیم که اون موقع کی دیگه داره تو ایران کتاب در میاره، چون اینا تنها نیستن. حالا بعدن که نگاه کنید خیلی دفتر فرح و نزدیکانش متهم شدن به چپگرایی و نسبتی که بهشون دادن که آره خیلی تحت تاثیر توده‌ای ها بودن و اینا، که نسبت بیراهی هم نیست، درباره همشون حداقل نسبت بیراه و بی‌پایه‌ای نیست. ولی جالب‌تر میشه که نگاه کنیم ببینیم بقیه ایران تحت تاثیر کی بودن، تصویر رو یعنی کامل‌تر ببینیم. کسای دیگه‌ای که دارن تو ایران خب فکر تولید میکنن و اثر میذارن، میخوان بذارن مخصوصا روی بچه‌ها، مذهبی‌ها هستن. نمونه کتاب داستان راستان مرتضی مطهری همون موقع‌ها چاپ شده، جایزه یونسکو گرفته، تو رادیو میخوننش، تیراژ 20000 نسخه‌ای داره، الکی نیست. یه کتاب یه داستان پیام میشناسین احتمالاً، داستان راستان و داستان پیامبران و امامان و ایناست. خیلی بعیدیه که همسن و سال من باشه مثلا اسم این کتابو نشنیده باشه. ولی جالب اتفاقا بپرسم، چون جدیدا من دیدم دامنه سنی جمعمون توی کانالی خورده بازترم شده. من دوست دارم بدونم مثلا 20 ساله ها، 15 ساله، 20 ساله ها میشناسن اصلا این کتابو یا نه؟ میدونین کتاب داستان راستان چیه؟ حالا خوندین یا ممکنه خونده باشه، کسی نخونده باشه. اگه کامنت بدین خوب میشه. ولی خلاصه اینا هستن که اینا هم دارن کتاب میدن دست بچه‌ها. دیگه کی داره کتاب میده تو ایران دست بچه‌ها؟ شوروی، اتحاد جماهیر شوروی. کتاب اونم کتاب با کیفیت، رنگی، چاپ نفیس، ارزون. 70 عنوان کتاب از شوروی آمده. پامنار دفتر نمایندگی بازرگانی اتحاد جماهیر شوروی پخش میکنه در تهران. چیه داستان؟ شوروی میخواد انقلابش رو صادر کنه به همه جا، از جمله به همسایه جنوبی. یک انتشاراتی راه انداختن به نام پروگرس، کارش اینه که درباره مارکسیسم لنینیسم و اینا کتابای انگلیسی در بیاره. بعد اینا حالا لاش کتابای غیر ایدئولوژیک و اینا هم هست که حالا اونطوری شعار زده و مارکسیستی و تبلیغاتی نیست، یا دستشون در میره یا رد میخوان گم کنن یا میخوان تابلو نباشه. دلیلش اینا رو که کاری نداریم. از یه جایی، از یه سالی که تاریخ دقیق شما پیدا نکردیم، فاصله بین 36 تا اواسط دهه 40 کتابای فارسی چاپ شوروی پیدا میشه تو ایران. طبعا خیلی‌ها میگن زیر اون رنگ و لعاب و قصه حیوانات و داستانای عبرت آموز و اینا داره زیرپوستی ایدئولوژی شوروی رو تبلیغ میکنه. شوروی دیگه. بعد سیاست گذاری شفاف هم که نداره که مثلا بگیم که حالا الان یه مدرکی میاد متوجه میشیم که مثلا سیاستشون اینه اونه. اصلا چرا باید کتاب با کیفیت با این قیمت برای فارسی زبون برای بچه‌ها تولید بشه؟ میگفتن که احسان طبری و عبدالصمد کامبخش و اینا در شورای برنامه‌ریزی ان و اینا دارن پیشنهاد میدن و اینا. حالا هر کی
ایده داشت و هر کی به هر دلیلی بود و اینا، ما با نتیجهش کار داریم که توی کتاب فروشی گوتنبرگ جلوی دانشگاه تهران کتاب‌های مارکسیستی میومد میفروختن، در حالی که از اون طرف تمام سازمان امنیت درست شده بود که مواظب همینا باشه. سازمان امنیت براشون، برای حکومت بزرگترین خطر از نظر حکومت مذهبی‌ها نبودن، چپا بودن. تا همین امروز هم اگه نگاه کنی روی این حرف هستن، تو ویدیوی ثابتی دیدیم که ما حواسمون به اونا بود همونطوری که حواسمون باید به اونها می بود. خلاصه شوروی داره منتشر میکنه، مذهبی‌ها گفتیم دارن تو ایران کتاب فارسی برای بچه‌ها تولید میکنن. حالا کتابای پروگرس که میاد میگیم شوروی منتشر میکنه و ارزون و اینا، بیشتر توی تهران و تبریز و رشت برای طبقه متوسط تحصیل کرده، ولی به هر حال هست و داره منتشر میشه. و کتاب دیگری که وجود داره به جز اینا، چیزی که ما پیدا کردیم، کتاب قصه های صبحیه. افسانه های قدیمی رو صبحی جمع کرده. آقای صبحی اولین برنامه قصه ظهر جمعه رو در رادیو درست کرده. یه سری داستان واسه کودکان ایشون جمع کرده بود. 30 سال قبلش همچنان این بود و اونم بود و خلاصه عنوان کتابی که برای بچه‌ها منتشر میشد اونقدی زیاد نبود. نه حالا کتابای طلایی امیرکبیر اومده بود، نه یونیورسال اومده بود که تب تنتن رو بیاره توی ایران. اینا بود. کتاب حالا فرح چاپ شد و بعد اولین کتابی که با آرم کانون اومد خوب دیده شد مهمانهای ناخوانده بود، با تیراژ 30,000 نسخه. اطلاعات هر روز دیگه آگهی بزنه، دعوت کنن بچه‌ها رو بیارین عضو کانون برین بکنین و از این صحبت. یه خورده حالا پس کارایی رو که کانون رو باهاش شروع کردن و اینا و ایده ها و اینا رو گفتیم، ولی بریم ببینیم کی این کارا رو میکرد تو کانون. یعنی کیه که داره کتاب انتخاب میکنه، کیه که داره کتاب میاره بالا سر کار، کیه. اسم نویسنده ها و تصویرگرا رو نگاه کنی، اسمای بزرگی هن، اسمای سنگینی هستن. کی تونسته اینا رو اینجا جمع بکنه؟ تو اینجا ماجرا جالبتر و عجیبتر هم میشه دیگه. کسی که داره این کارا رو مدیریت میکنه در کانون، کسیه که چند سال قبل زندان بوده به اتهام برنامه‌ریزی برای ترور شاه. چطور؟ یه خورده باید ببینیم این دفتر مخصوص شهبانو چه جور جاییه و چه جور کارایی رو میکنن. یه مقدار گفتیم یه جور نهاد موازی فرهنگیه، یعنی نهاد فرهنگی دولتی داریم، وزارت فرهنگ، دستگاه بوروکراتیک، وزیرش مثلا پهلوود شوهر خواهر شاه، اصلا آدم فرهنگی هم نیست. خودش هم میگه توصیه مادرزن هم شده بود، من وزیر شده بودم و سانسور هم داره. بعد اصلا نگاهشون هم نگاه کنترل کردنیه، با ساواک کار میکنه و جایی نیست که مثلا هنرمندا و آدمای خلاق و اینا بخوام برن کار کنن، روشن فکر حاضر باشه بره اونجا کار بکنه. خیلی دفتر شهبانو هم نمیرن، ولی به هر حال یه عده‌ای هستن که اینجا میرن ولی اونجا دیگه عمرن. و از همین از اواخر دهه 30 که فرح ملکه میشه و اینا، یه سری هنرمندا و روشن فکرای پیدا میشن که مشکلی ندارن با اونجا، یه جایی از بالاخره نظام حکومته که مشکل ندارن باهاش کار کنن، میرن کار میکنن. جلوتر حالا میبینی نویسنده هایی که به لحاظ ایدئولوژیک مشکل دارن با دستگاه یا چپن یا مذهبی هن، اینا هم باز میرن توی پروژه هایی که دفتر فرح تعریف میکنه کار میکنن. یه ساختمانی دارن در نیاورون، دفتر شهبانو، الان ساختمان پژوهشگاه دانشگاه بنیادیه و خیلی جالبه الان یه چیزایی از اون دوره توش هست. الان مثلا میگن رو دیوارش کارهای نقاشی‌های مدرن ایرانی هست. میگن تو دفتر جواد لاریجانی که اونجا کار میکنه، رئیس اونجاست، نقاشی بهمن محسس روی دیوار هست. اینم باز یه چیزی که الان ممکنه یه خورده بر ما عجیب باشه، ولی عجیب بودنش هم عجیبه. یعنی از اون عجایب تلخه واقعا که بهش عادت کردیم. یه جاییه که مال ملته، دست دولته. البته که باید هنرمندای تراز اول این فرهنگ و این ملت توش وجود داشته باشه و توش نشون بدن. خریدن و باید اونجا قدر ببینه، باید نشون بدن، باید کار قدر ببینه، همونجا باید باشه دیگه. ولی خلاصه یه خورده بر ما عجیبه. خوبه که اونجا هست، خوبه که هست. این اونجا هست. اونجا دفتر مخصوص شهبانو بوده قبلا. پروژه های بزرگی رو اونجا پیش میبرن و واقعا هم تا خود بهمن 57 اونجا جاییه که یه سری ایده هایی که باعث پوست اندازی میشه در فرهنگ و هنر ایران از اونجا میاد بیرون یا از اونجا اجرا میشه. و البته ایده هایی که خیلی باهاش مشکل دارن. همون پهلوود بارها شکایت میکنه به شاه که آره فرح و هویدا و اینا رابطهشون زیادی با روشنفکرا خوبه. هم فرح هم امیر ارجمند مخالف اینطوری کم ندارن، از مادر شاه تا مقامات سیاسی. توی خاطراتشون تاریخ شفاهی زیاد آدما میشنویم میگن راضی نیستن، به نظرشون این سیاست‌ها درست نیست. حالا آخر ویدیو بیشتر درباره‌اش صحبت می‌کنیم، ولی واقعیتش اینه که عجیبم نیست که اینا راضی نیستن. اینا یه آدمای دیگری هستن، از نظر فرهنگی آدمای دیگری هستن، همه چیشون با هم متفاوته. یه سری از این آدما از ایران دیروز آمدن
یه سری از این آدما از اروپای امروز آمدن، یعنی امروز دهه 40 منظورمه، از اروپایی که خودش داشت پوست مینداخت. یه بار قصه اروپای دهه 60 میلادی رو اگه تعریف کنیم، اثرش رو روی ایران ببینیم، روی انقلاب ایران، روی جامعه‌ای که در ایران انقلاب کرد ببینیم، خیلی چیزا واضح‌تر میشه برامون. حالا یکی مثل خانم امیر ارجمند از اون دنیا اومده، زندگیش اونطوریه، فکرش اونطوریه. اصلا یه جا میدیدم نوشته بود امیر ارجمند اولین کسی که مفهوم دوست دختر دوست پسر رو به ایران آورد. فکر کنم از اون جاهایی بود که می‌خواستن ازش بد بگن اینو گفته بودن. ولی میدونیم وقتی میگم که دوتا آدمی بودن که اینا از نظر ذهنی از دوتا دنیای متفاوت اومده بودن، منظور اینه واقعا اینا آدمایی بودن که از اروپا اومده بودن و همچین آدمی طبیعیه که میتونه برای هنرمندا فضای کار کردن درست بکنه. خیلی لازم نیست پشتش نقشه از پیش طراحی شده و مثلا عظیمی ببینیم. طبیعیه که چهره اثرگذار فرهنگی، آدمی که خلاقه، آدمی که آرتیسته، ترجیح میده بره اینجا کار بکنه. حالا بگذاریم از این که اینجا بودجه بیشتر هست، بودجه راحت تر هست، رویکردشون یه طور دیگه است، بیشتر دوست داره بره اینجا کار بکنه دیگه. سازمان، حالا همه جاهایی که دور و بره، دفتر شهبانو درست شده بود، سازمان رادیو تلویزیون که حالا دفتر شهبانو نبود ولی نزدیک بود به فرح دیگه، معروف همچنان هم هست، پشت سر رئیسش هم هزار تا حرف هست. از رادیو تلویزیون تا کانون پرورش تا اینا از اون دستگاه‌های دولتی مدرن‌تر بودن، متجددتر بودن. حتی اگر اینا هم نبودن، اون فضای دیوان سالاری وزارت فرهنگ و اداره نمایش رو نداشتن، مقررات دست و پایگیر دولتی رو نداشتن، روی مخارجشون حتی حساب کتاب خیلی درستی نبود خیلی وقتا. و خب معلومه که هنرمندا و بسیار آدمای دیگه ترجیح میدادن برن اینجا کار کنن تا دستگاه دولتی آقای پهلوود. ارکستر فرهنگ و هنر رو کمتر برن، چهره‌های موسیقی بیشتر بیان تو بخش موسیقی کانون کار کنن، کلی آلبومای موسیقی و صفحه و اینا اینجا منتشر بشه. عشق همه بهانه از توست، من خاموشم این ترانه از تو. هر کجا سنگ گپی پای لرونه جونم شیر بگو دادا اوه شیر بگو زدا. چراغ قریه پنهان است، موجی گرم در خون بیابان است. اسمتون چیه؟ چایکوفسکی قربان، پیوتر ایلیچ چایکوفسکی. و البته مسئله سانسور همکاری با وزارت فرهنگ سخت‌تر بود، چون سانسور اونجا خیلی شدیدتر بود. حالا با سانسور که ما میگیم، ابعاد اون سانسور با سانسوری که بعداً به وجود اومد خیلی فرق میکنه، ولی به هر حال اون موقع هم سانسور بود. انقدری که پهلوود خب خیلی هم نزدیک بود، با ثابتی کار میکرد باهاش، مسئولیت ممیزی هم از اداره سوم ساواک آورده بود تو خود وزارت فرهنگ دیگه. با یه همکاری نزدیک هم ثابتی مثلا قانعش کرد که آقا این اسرار گنج دره جنی گلستان، این داره تو رو مسخره میکنه، این داره دستگاه رو میزنه و اینا و توقیف باید بشه. و توی اون وزارت فرهنگ کار کردن اونطوری بود. دفتر فرح ولی از این خبرا نبود. دفتر فرح نبود، توی سیستم خانم امیر ارجمند هم نبود. اونم یه کارت سبز رفاقت و همکاری دستش گرفته بود، دستش باز بود با آدمایی کار بکنه که جاهای دیگه نمیتونن کار بکنن. بله سانسور بود، ولی انقدرم یه جاهایش باز بود که یه آدمای فارغ از گرایش سیاسیشون بتونن بیان کار فرهنگی مؤثر و مهم و گسترده بکنن، که البته خیلی هم مخالف داشت. از همون موقع مخالف داشت تا امروز. دیگه قدرتمندترین مخالفش خود شاه. یادداشت‌های علمو میخونی خیلی جاها اشاره میکنه به اختلاف نظر جدی شاه و ملکه، از جمله درباره اینکه شاه به این رابطه نزدیک فرح با روشنفکرها و حمایتشون از اینا خیلی نگاه خوبی نداره. و تا امروز هم هستن کسایی که میگن اصلا زیرا به حکومت رو همین زد و زمینه سازی انقلاب رو همین انجام داد، و از این آدم ها زیادن و دلیل هم دارن و شاهد هم دارن برای حرفاشون. از جمله شاهدایی که دارن، از جمله نشونه هایی که دارن، همون آدمیه که میشه رئیس کانون، میشه نفر اول بعد از امیر ارجمند. امیر ارجمند دنبال یه رئیسی بود، یه مدیری بود برای انتشارات کانون و رسید به یک انتخاب جالبی، به یک چهره اثرگذار و بحث برانگیزی به نام فیروز شیروانلو. یه آدمی درس خونده انگلیس، باسواد، بروز و چپ، فعال دانشجویی چپ، مخالف حکومت بود، انقدری که در کنفدراسیون شخصیت شناخته شده بود، تا دبیر کلی رفته بود بالا، برگشته بود ایران و مدتی کتابخونه شرکت نفت و بعدم رفته بود فرانکلین و اونجا شروع کرده بود با هنرمندای مهم کار کردن.
جوونی که حالا 30 سالش هم نشده، خوش قیافه، خوش تیپ اینا. بعد اسمش میاد تو یک پرونده سیاسی سطحی، دستگیر میشه بعد از ترور شاه کاخ مرمر ترور میکنن و بعد میگن آره کار اینا بوده. چند تا اعضای کنفدراسیونی که حالا اومده بودن ایران میگیرن، از جمله فیروز شیروانلو رو دیگه. عکس و دادگاه و تیتر و اینها. و من راستش تا امروز نفهمیدم که اینا واقعا دستی در اون ترور داشتن یا نداشتن. خود شاه هم به نظر میرسه که قانع نشده بود. شاه گفت بهش که بیاریم اینا رو میخوام خودم ببینمشون و آوردنشون، دیدشون، 4 تا صحبت کرد، میگن گفت که نه اینا این کاره نیستن. حالا بماند موضوع اینجا نیست. شیروانلو خلاصه میفته زندان. بعد از زندان چند سال زندان بعد میاد بیرون، دیگه موضع‌گیری سیاسی نمیکنه، باز داره همچنان با آرتیستای بزرگ کار میکنه، حالا آرتیستایی که بعدن اسمای بزرگی میشن کار میکنه، دفتر تبلیغاتی و اینا. امیر ارجمند اون موقع دنبال آدم میگرده واسه اداره انتشارات، میره پیش فرانکلینیا، اونا میگن که آره این شیروانلو به دردت میخوره. شیروانلو رو میبره به کار و شیروانلو کم کم میشه نفر دوم. انتشارات کانون ایشونه که راه میندازه دیگه. خیلی هم موفقن هم از نظر تیراژ، موفقن از نظر استقبال از کتابا، موفقن از نظر جایزه هایی که میگیرن. اسم ایران توی همچین کار فرهنگی کم کم مطرح میشه. اینا خیلی سابقه نداره. بعد نگاه میکنی میبینی یک قطار آدمایی آورده شیروانلو توی کانون که اینا هر کدومشون وزنه‌ای، اسمی هستن در فرهنگ و هنر قرن 20 ایران. اون موقع اوج جوانیشونه، هنوز ممکنه کار زیاد نکرده باشن ولی به قول سیروس تاهباز دریای استعدادن که حالا خود تاهباز هم اونجا یادم نیست عنوانش چی بود ولی مدیر مهمی بود. بعد کتاب میزنن تیراژ 7000 تا 10000 تا. امروز بازار کتاب تو ایران 8 میلیونی تیراژش 1000 تاست. اینا اون موقع اینطوری کتاب چاپ میکنن و مدیریت این قصه با کیه؟ با فیروز شیروانلو، جوون 30 ساله، خوشفکر، خلاق و سخت کوش از نظر کاری. از نظر شخصی هم آدم با جذبه، آدم خوشتیپ، آدم مبادی آدابدان. بیشتر آدمایی که من دیدم دربارش یادداشتی نوشتن، یادنامه‌ای نوشتن. من باشون صحبت کردم، همکاراش که باهاش کار کردن، همه این نکته ها رو همه میگن. خیلی جز اینم چیزی نشیدم که مدیری بود سخت کوش، با جذبه، خوش پاداش. میگن که آدمی بود که کار زیاد میخواست از کارمنداش و قدردانی هم بلد بود. اینو درباره خود امیر ارجمندم میگن که مدیر سختگیری بود و کار زیاد میخواست و سخاوتمندانه پاداش میداد و دستش هم باز بود، محدودیت مالی نداشت، ارتباطش خوب بود و میتونست هر وقتی که پول لازم داشت با چند تا تماس از شرکت نفت از این ور از اون ور پولی رو که لازم داره بگیره و بعدم اینطوری برسه به پرسنلش هم برسه و اینا هم اونطوری کار کنن دیگه. حالا خلاصه سازمان تو اون فضا اینطوری کار میکرده دیگه. ولی خلاصه گفتیم کم کسی نبود بزرگوار. معلومه ریسکای سیاسی هم داره دیگه، یعنی هم خودش هم خیلی از کسایی که باهاش کار میکنن شهرت دارن به مخالفت با سیستم. امیر ارجمند مدام میگه من دارم با ساواک و ثابتی چونه میزنم که اینو ول کنین، اونو بیخیال چین، اینو دستگیر نکنین، اینا همکار ما هستن. ثابتی خودش میگه اونجا لونه زنبور بود. حالا دیگه از اینجا داستان برمیگرده به اینکه اینا چه کتابایی منتشر میکردن. توی کانون کتاب مثلا ماهیسی‌های کوچولوی صمد بهرنگی رو چاپ کردن. دیگه بعدن آگهی تلویزیونی هم که واسه کانون درست کردن این کتاب توشه. نویسنده‌ای که بالاخره داستانهاش برای یک طیفی که مبارزه میکردن با شاه الهام بخش بوده. انقدری که طرفداراش اومدن گفتن آره این ساواک اصلا غرقش کرده و اینا که دروغ بود، همچی چیزی نبود. ولی گفتن و با این گفتن موج مخالفتشون رو شدیدتر کردن، یعنی سوخت گرفتن برای اون مبارزه‌ای که داشتن میکردن. کتابش هم داره مدام تجدید چاپ میشه، جایزه کتاب میبره. کانون متهم میشه به کار سیاسی که البته امیر ارجمند نمیپذیره، نه اون موقع میپذیره این اتهاما رو، نه الان. میگه نه این خیلی داستان بود، این کتاب داستان سادهش که بیخودی بهش جنبه سیاسی دادن و دست گرفتن و ما اصلا سیاسی نیستیم و این کتاب سیاسی نیست و از این صحبت. حالا آخر ویدیو درباره این صحبت میکنیم چون یه خورده این حرف بر من یه مقداری حرف عجیبیه. انتشارات ولی سعودی داره میره جلو، کارش داره همینطوری بهتر و بهتر. مترجمای سرشناس، کتابای ادبیات علمی تخیلی، کتابای مستند، مهمترین کتابهای ادبیات کودکان دنیا رو محمد قاضی داره ترجمه میکنه. علمی تخیلی رو عطاالله نوریان ترجمه میکنه که سگانه شهر طلا و سرب و کوههای سفید همون زمانی که در ادبیات بین المللی گل کرده
اینجا هم بچه‌ها دارن میخوننش. منم یادمه که بچگی خوندم این کتاب. خلاصه خیلی داره جا میفته کانون و کتاباش داره هی جا میفته، اعضاش هی داره بیشتر میشه. کتابا هست تو کتابخونه‌ها که امانت بگیرن، فروشگاه هست که کتابو بفروشن، با سوبسید داره چاپ میشه، کتابا ارزونه، فراگیر شده کتابا، تصویرگریای کتابا یک امضایی داره پیدا میکنه. شیروانلو میره مهرداد بهار رو میاره، اسطوره شناس مثلا میاره، قصه قهرمانان ملی ایران رو از جمشید شاه و داستان بیستون و داریوش آشوری میاد کتاب پول و اقتصاد مینویسه که اونم جایزه یونسکو میگیره. اخوان ثالث و شاملو و بهازین و سیاوش کسرایی و خیلی لیست آدما تموم نمیشه. سپانلو، ساعدی، نادر ابراهیمی، فروغ فرخزاد، بیژن مفید، با تیراژهای بالا، آدمایی که اسمای مهمی هستن. احمد رضا احمدی کتاب من حرفی دارم که فقط شما بچه‌ها باور میکنین یا هم چیزی، احمدی با تصویرگری عباس کیارستمی سال 48 این میشه پرفروش ترین کتاب. اسما میبینی، اسما خوبه، کارا خوبه، کیفیت بالاست، آمار خوبه. جامعه ولی در حال تغییر. کانون باید خیلی‌ها رو راضی کنه، خانواده سنتی جنوب شهر رو باید راضی کنه که اینجا بچه‌ها منحرف نمیشن تو کانون. وقتی موسیقی شروع میکنه مثلا اینطوری نیست که هر کی دست به ساز بزنه، ساز زیاد بگیره مثلا مطرب میخواد بشه. از اون ور باید به ساواک ثابت کنه که اینجا کار سیاسی نمیکنن. یه خورده شرایط متفاوتی رو باید مدیریت بکنه. و واقعا هم البته کتاباشون هم نگاه کنی کتابای متنوعی دارن. حالا اون کتابایی که گفتیم هست، 2 مثلا کتاب چاپ کردن در تمجید از خانواده از خاندان پهلوی. نویسندش هم یکی کسی که قبلا طرفدار مصدق بود و بعد 28 مرداد رفت تبعید شده بود، خارک و اینا، تبعیدش تموم شده برگشته. ایشون کتاب نوشت درخت سایه گستر که کتاب جالبی هم هست. میگه که بله درخت خیلی خوبه و اینطوره و اونطوره و سایه گستره و بخشنده و اینا و ایرانیان هم از زمان باستان درخت دوست داشتن. حالا هم ما درخت داریم، درخت پهلوی. در شوره‌زار ایران 50 سال پیش درخت رویید. رضا شاه پهلوان بود و ساده زیست بود و قد بلند بود و میهن دوست بود و شاه شد و دستهای بلندش رو گشود و کوه‌ها رو به هم دوخت و بعد چی شد رفت و پسرش درخت جوان اومد و اونم قد کشید و سایش همه جا رو گرفت و اصلاحات ارضی رو تشبیه میکنه به مژده‌ای که پرستوها به روستاها بردن و بعدم یک درخت ارغوانی آمد کنارش که اون فرح باشه. ببینید آدرس روی توضیحات میذاریم ببینید. اینو داشتن مثلا. از اون ور کتاب مذهبی هم منتشر میکردن. کتاب منتشر میکردن روایت زندگی حضرت زینب، یک زنی از خاندان پیغمبر که چقدر شجاعت کرده و در دربار یزید سخنرانی کرده و اینا. کتاب درباره مادر پیغمبرا از هاجر تا مادر موسی و مریم و آمنه و اینها. کتاب درباره حضرت علی، درباره خواجه عبدالله انصاری. خیلی کتابای اینطوری رو آقای غلامرضا امامی نوشته از قرار و علی اکبر صادقی که اون درخت سایه گستر پهلوی رو هم تصویرگری کرده بود. این کتابا رو هم ایشون تصویرگری کرده. یا کتاب دیگه عبادتی جز تفکر نیست. اینا خلاصه از منظوری که از این کتابای مذهبی هم منتشر میکردن. کتابای خاندان پهلوی هم منتشر میکردن. اون کتابای دیگر هم منتشر میکردن. به نظر میرسه که واقعا برای گروه‌های مختلفی دارن کتاب درست میکنن یا به گروه‌های مختلفی متنوعی میخوان جواب بدن با درآوردن این کتابا. یا کتاب دیگه که مثلا اونم اسمش رو بگیم خوبه. کتاب داشتن بچه چطور به دنیا می آید با ترجمه لیلی گلستان که این کتاب خیلی سر و صدا کرد. اطلاعات هفتگی این ور اونور نوشتن که اینا بدآموزی داره و خیلی هم تصویرگری های خوبی داشت این کتاب با استفاده از نشون دادن روند تولید مثل مرغ و جوجه و گل و گیاه و اینا. تولید مثل رو انسان رو برای بچه توضیح میداد. ولی خب اعتراض ولی خلاصه بهش بود که بدآموزی داره. از این ورم اینا میگفتن نه بدآموزی نداره. آموزش پرورش سال 56 صحبتش بود که این کتاب رو به مواد درسی دوره دبستان اضافه بکنن که البته دیگه خب بعدش انقلاب شد و نه تنها این کتاب به مدرسه نرسید که اصلا از کانون هم جمع شد و تجدید چاپش هم ممنوع شد و هر کی هم داشت رفت و انباری. خلاصه کتابا متنوع بود. 146 عنوان کتاب منتشر کردن. آمار رو نگاه کنین، تعداد اعضای کتابخونه ها و بچه هایی که میرفتن و تعداد کتابا بود در سرتاسر کشور، اینا واقعا آمار خوبی هم بود. بعد هم در تهران بود، هم در شهرستان ها بود، هم در روستاها بود. کتابخونه های سیار هم بود. اولش یه سری اتوبوس از ارتش گرفته بود خانم امیر ارجمند
اینا رو قفسه زده بودن کردن کتابخونه سیار. بعدن از آلمان اتوبوس خریدن که کتابخونه سیار بکنن. یونیسف آمار موفقیت اینها رو که دید، اعضای رو به رشد و اینا رو دید، یونیسف یه تعدادی اتوبوس با قفسه کتاب و اینها بهشون داد. خیلی اینا فعالیتایی که دیگه حالا جالبتر میشه واقعا، چون حالا هرچی ما تا حالا گفتیم تقریبا تمرکز روی کتاب منتشر کردن و تهران و اینا بود، ولی یه دنیای دیگه یه همین کتابخونه های سیار روستا و عشایر. هر کتابخونه سیار 50 تا 60 تا روستا رو خدمات بهشون میداد، یعنی بیش از 1800 تا روستا رو نهایتا اینا بهش کتاب میرسوندن. بجز این با همکاری وزارت کشاورزی و روستاها و اینا 55 تا کتابخونه هم ساختن. سال قبل از انقلاب 500,000 میگن عضو داشت در جامعه‌ای که هنوز نصفش سواد ندارن. تیراژ کتاب رسیده بود به 40,000 نسخه. بعد قیمتش هم تونسته بودن بیارن پایین، یعنی کتاب ارزون شده بود بدون اینکه حالا سوبسید اضافه کنن و اینا، چون تیراژ زیاد شده بود کتاب رو تونسته بودن ارزون کنن. خارج شعبه زدن، اردن شعبه زدن، چند تا کتاب ترجمه شد آمریکا ارائه کردن. بعد دستشون باز بود آدمای خوب دعوت کنن. واقعا اینم خیلی نکته جالبیه. وقتی که میخواستن یک کاری بکنن، چون میگیم آدمای زیادی حاضر بودن باهاشون کار بکنن، میتونستن بهترین آدما رو بیارن. یعنی چی؟ یعنی وقتی که کانون میخواست بره در عشایر کتاب ببره، کتابخونه‌های عشایری درست بکنه، رفتن بهترین آدمی رو که در این زمینه میشد در ایران پیدا کرد و باهاش کار کرد پیدا کردن و ازش کمک گرفتن. محمد بهمن بیگی رو آوردن، ایشون رسما مدیر کل آموزش عشایر بود، عملاً مسلط ترین آدم بود در ایران به آموزش عشایر، و به کمک آقای بهمن بیگی رفتن بیشتر از 500 تا کتابدار آموزش دادن برای کتاب رسانی به عشایر و البته حالا به روستاها. این دیگه بجز 1000 تا کتابداری بود که توی کتابخونه‌های ثابت کار میکردن. کانون واحد تهران داشت، استانها داشت، یه دونم کتابخانه‌های عشایری و روستایی. پدر من کارشناس واحد عشایری بود که اینا کتابدارایی بودن که هم اصول کتابداری بلد بودن، اونقدی منعطف بودن که بتونن برن توی اون جامعه انقدر متفاوت کار بکنن، چون هم یه ظرافتی داره دیگه. کار کردن با اون مخاطب هم یک چیره دستی دیگری میخواد که لزوما هر کتابداری نداره. بعضی از این کتابدارا دارن میرن پیش نوجوانهایی در بی امکانات ترین و فقیرترین جاهای ایران اون موقع، و خب معلومه که دیگه کارشون فقط کتابداری نیست، اثرشون هم اونجا میتونه خیلی بیشتر از اثر یک کتابدار باشه. فقط خیلی کارشون میتونه بیشتر باشه و در بعضی از مواقع بوده. عشایری که حالا عشایر هم از تئاتر و سینما و این چیزای کانون خیلی نمیتونن استفاده بکنن. اون چیزی که بهشون میرسه از کانون کتابه، مغز اصلی سازمان کانون، همون هسته اصلی کانون که بود کتاب، به اونا هم همین کتاب میرسید. کتابدارایی بودن که لندروور میرفتن، جعبه جعبه کتابای نازک میذاشتن، کارشناس ماهی یه بار میرفت با راهنمای تعلیماتی مثلا میرفتن ایلای مختلف، میرفتن بهشون کتاب میدادن، کتابایی که دفعه قبل داده بودن و کی خونده کی نخونده دربارش حرف بزنن باهاشون، اونایی که خوندن رو برگردونن. به عشایری که در کوچ بودن، من با پدرم صحبت میکردم که عشایری که کوچ داشتن میکردن بهشون کتاب میرسوندن، باهاشون میرفتن کتاب میدادن، کتاب میگرفتن. بسیار کار گسترده، بسیار کار معنیداری بوده. گاهی با اتوبوس، گاهی با لندروور، گاهی با اسب و قاطر بالاخره میرفتن. و یه سیاستی هم داشتن که همون قفسه‌ای که توی نازی آباد گذاشتن، تو قم هم گذاشتن، توی خیابون جمع هم گذاشتن، جاهای دیگه هم باید همین باشه، همه جا باید همین کتابا باشه و بره، و به نظر میرسه که میبردن. این حالا بخش کتاباست. کتابخونه‌های عمومی دارن، کلاس‌های آموزشی دارن، اینطوری کتابخونه سیار دارن، عشایر دارن، روستایی دارن، کتابخونه عمومی دارن، کلاس آموزشی دارن، مخصوصا توی بخش‌های فقیرنشین شهرهای بزرگ. این بخش کتاباشه. میگم حالا هسته اصلی کتابه، ولی واقعیتش اینه که کانون مخصوصا هرچی جلوتر میاد دیگه کلش بیشتر از کتابه، واقعا یک منظومه فرهنگی میشه، دایره اثرگذاریش هم بزرگتره. کانون وارد سینما میشه. یه سری از اسما رو گفتیم، آدمایی که تونستن کار کنن، اثری که گذاشت در زمینه سینما هم تا سالها بعد از انقلاب هم موند. سینما رو هم میخواستن شروع کنن، سیرک آوردن، سیرک مشهور مسکو رو آوردن و شیره سوار اسب میشد، از این میرفت و خلاصه درآمد خوبی از این کار سخت و سنگین گرفتن. و بعد
بخش سینمایی رو راه انداختن، مرکز سینمایی کانون رو راه انداختن. 12 سال فستیوال بین‌المللی فیلم کودک و نوجوان. اینم بخش خیلی موفقی شد. هنوزم وقتی دارن درباره تاریخ سینمای قرن 20 صحبت میکنن به بخش سینمایی کانون اشاره میکنن، ازش میگن، چون یک کار فرهنگی ممتاز بوده واقعا. سینمایی که توش فیلم درست میشد ولی فیلماش واقعا مناسب بچه‌ها نبود، یعنی بیشترش تو فاز لاتی و بزن بهادری و فیلم فارسی و اینطوریا بود. کانون اومد شروع کرد مثلا نان و کوچه کیارستمی درست کردن و واسه بچه‌ها فیلم درست کردن و بعد اینجا شد جایی که آدمای مهم، کیارستمی، نادری، بیضایی، تقوایی، اینا اومدن فیلم درست کردن اونجا. اینا از هنرمندای بزرگ ایران قرن 20 شدن. بعدن خیلیاشون تو کانون بزرگ شدن. بعضیا بزرگ بودن و توی کانون فیلم درست کردن ولی خیلیاشون تو کانون بزرگ شدن. فیلمای اون موقع رو اگه بشناسین دیده باشین، اینا فیلمای آبرومندی هم هستن. عمو سیبیلو و رهایی و سازدهنی و نان و کوچه و بعدن دونده و سفر و اینا فیلمای خوبیه. اسما هم از محمد رضا اصلانی، رضا علامه‌زاده، شاپور غریب، کیمیایی تا اواخر مهرجویی، اینا همه اونجا فیلم درست کرد. و باز تو این اسما هم آدمی هست که میتونی بگی آدم مسئله داری باید باشه از نظر اون سیستم. علامه‌زاده هم به اتهام تحریضی ترور اعضای خانواده سلطنتی دستگیر شده بود. یا مهرجویی که میگیم قبل از انقلاب داشت برای کانون مدرسه‌ای که میرفتیم و میساخت، که آخرین فیلم کانون به ریاست امیر ارجمندم هست، بعد از انقلاب اکران شد. مهرجویی که دایره مینا رو ساخته بود و سیستم باهاش گرفتاری داشت دیگه. فیلم دایره مینا رو که گفتم، مهرجویی که دایره مینا رو ساخته بود و گرفتاری هم باهاش داشت سیستم اون موقع. این فیلم‌ها رو خلاصه میساختن، زیر نگاه ساواک هم بودن، حساسیت هم زیادتر میشد. یه روز میگن ثابتی رفت اونجا جلسه گذاشت، جلسه‌ای که میگن جلسه نسق‌گیری بود. حالا خود امیر ارجمند هم هست، جلسه سختی هم هست، یکی دو نفر هم صحبت میکنن. منفردزاده اونجا صحبت میکنه، میگه که آره مثلا وضع سانسور و فلان و اینا، ولی خلاصه میگن جلسه بود که اومده بود نسق‌گیری بکنه. منتها به نظر نمیاد خیلی تأثیری در روی کرده آدمایی که اونجا کار میکردن داشته باشه. اصلا اینه که هیچی. این بخش سینمایی مخصوصا به نظر میرسه یه طوریه که حتی انقلاب هم یه چیزایشون رو عوض نمیکنه، اینا کار خودشونو میکنه. باشو غریبه کوچک هم تولید کانونه، حالا 4 سالم توقیف و اینا، سال 68 اکرام میشه. خانه دوست کجاست و مشق شب و اینا هم فیلمای کیارستمی کانون بعد از انقلاب ساخته میشه، توجه هم بهش میشه. اینا حتی جلوتر میاد کلید و نمیدونم بچه‌های آسمان و اینا هم فیلمای موفقی هستن، اینا هم توی کانون درست میشن. یعنی یه نهادی درست میشه که همه چی تو مملکت زیر و رو میشه ولی یه کارایی اون تو همونطوری ادامه پیدا میکنه که قبلا داشت. اینطوری هم نیست که بگیم پروپاگاندای حکومتی داره میسازه. باشو که پروپاگاندا نبود که مردم تو مدرسه معلمان میگفتن که آره این باشو فیلم بدیه، ضد جنگه. ضد جنگ اینو خوب کرده بودن توقیف کردن، الانم بیخود کردن آزاد کردن. ولی خلاصه به ما نشون میده که این نهاد کار خودشو کرد، فیلم و محصولات فرهنگیشو ساخت. آدمایی که اون تو رشد کردن تا سالهای سال کار کردن، تولید کردن و اون چیزی که ما به اسم سینمای مستقل میشناسیم یه بخش مهم و خوبیش از کانون شروع شد یا از کانون اومد بیرون. تولید انیمیشن تو کانون شروع شد. باز اونجا اسمای بزرگ زرین کلک و ممیز و مسقالی و صادقی و آدمایی که اولین انیمیشن های ایرانی رو ساختن اونجا شروع کردن کار کردن. تئاتر عروسکی دهه 50 اونجا شروع شد. شیخ و ملا نمیده؟ نه که نمیده. به مرد خرات نمیده؟ نه که نمیده. ای بابا وقتی یارو دخترشو حتی به ملا نمیده به خر بده. به من میده. سرکار عالی کی باشن؟ عاشقم. تو موسیقی یه کاری که جاهای دیگه نمی‌کردن و تو کانون کردن. تلویزیون موسیقی پاپ کار می‌کرد، توی کانون موسیقی نواحی و سنتی و اینا، بعدش هم آموزش عرف برای بچه‌ها که رایگان هم به نظر میرسه بود خیلی‌هاش. حداقل نوار و صفحه برای بچه‌ها درست کنن، اونم باز دوباره خیلی چیزایی که شنیدیم احتمالاً و میدونیم و اینا. حالا آخر ویدیو میگم که اینا الانم کجا میشه پیدا کرد و گوش داد، ولی اونجا هم با مدیریت احمد رضا احمدی اونجا بیارن و ارکستر بزرگ بیارن، اپراهای معروف ضبط کنن، دریاچه قو اونجا ضبط بکنن.
صفحه های معروف ضبط بکنن، تدوین ردیف موسیقی ایرانی، آوازهای محلی، شجریان و شعرخوانی با صدای شاعرای سرشناس و مجموعه شعرهای نیما و ابتهاج و نادرپور و نصرت رحمانی، اینا رو اینجا ضبط بکنن، ترانه‌های کودکانه ضبط بکنن، تئاتر عروسکی درست بکنن. حتی سال 57 در تب و تاب اعتصاب و اینا داشتن اونجا آلبوم رنگین کمون سمین باغچبان رو ضبط میکردن. ارکستر سمفونی وین آمده بود، نوازنده ازش آمده بود اینجا. پرویز کلانتری داشت کتاب براش آماده میکرد، آلبومش رو آماده میکرد که حالا مثلا هم صفحه گرامافون باشه هم کتاب باشه. به مناسبت روز کودک سال 79 قرار بود این بیاد بیرون و برن اجرای جهانی و اینا، که حالا مثل خیلی چیزهای دیگه خورد به انقلاب و مون. منظور این که بجز کتاب که کار اصلی و مرکزی بود، کتاب و کتابخونه و انتشارات و اینها، بسیار بسیار کارهای دیگه هم کردن تو 13 سال واقعا. نهادی که نهاد ماندگاری شد دیگه، عمرش از عمر بنیانگذارانش طولانی تر شد. دامنه اثرگذاریش خیلی گسترده تر از اون چیزی بود که مدیران اولش مثلا تثبیت کردن و گذاشتن و اینا. یک بخش مهمی از سینما و موسیقی و نمایش و کتاب بعد از انقلاب، مخصوصا چیزایی که برای کودک و نوجوان و ایناست، یا کار کانون بود یا کار کانونیا بود و هست. نه به خاطر اینکه انقلابیون کانون رو دوست داشتن لزوما، نه، چون با اینکه ساواک و بخش مهمی از حکومت شاه با کانون خوب نبودن، این به این معنی نیست که در نظام جدید هم مثلا حالا اینا باهاشون خوب میشدن دیگه. نه، نبود. دولت اصلا باید مصادرهش کرد، میخواستن منحلش کنن که نکردن. کانون موند، کانون برجا موند، ولی رفت زیر نظر وزارت آموزش پرورش. کارهای کانون رو نگاه کنید تا بعد از انقلاب هم تغییر میکنه، ولی تا یه مدتی کارهای خوبم همچنان داره. حالا خیلی از کتابا حذف شده، کلاس‌های عرف تعطیل شده، صدای زن ممنوعه، آلبوم‌ها خیلی جمع شده، ولی کانون هست. دهه 60 و دهه 70 هست، کار داره میکنه، کتابخونه‌های ثابت زیاد میشه، در سالهای جنگ کار میکنه، همچنان فیلمسازا کار میکنن، فیلم میسازن، فیلم‌های مهم اونجا ساخته میشه. آهنگ خلیج فارس هست که الان ما از ابی میشناسیم، اینو نسخه‌ای که علی قلی خونده بود توی یک آلبومی رو، اون آلبوم مال کانونه، به سفارش کانون. من عشقم را در کوه گواد در سرخس و خرمشهر به زبان مادری فریاد خواهم زد، فریاد خواهم زد. ولی دیگه کم کم میفته تو سرازیری و تغییر مدیریت و دیگه از دهه 80 دوره افول کانونه. فیلم‌های کمتری ساخته میشن، کتابا تجدید چاپ نمیشن، ساختمونای قدیمی رو بهشون نمیرسن، فرسوده میشن، جذابیتی هم نداره کتاباشون دیگه در مقابل ناشرای خصوصی که میان توی دنیای جدیدتر و خلاق‌تر و اینا. مرکزها هم یکی یکی تعطیل میشن. 2 سال پیش هم گفتن اصلا ضررش زیاده، این کتابخونه ها رو ببریم ادغام کنیم تو همون نهاد کتابخونه های عمومی و دیگه خلاصه اون چیزی که از پیشینیان رسیده بود و تا اینجا هم به هر شکل مونده بود و نتیجه تلاش آدم‌های زیادی بود و تجربه‌ای بود برای جامعه ایران در نیم قرن گذشته، الان خیلی فرسوده و غبار گرفته به نظر میرسه. هست البته سالن‌های تئاترش هستن، انگار تئاترایی دارن، برای بچه‌ها کتابخونه‌هاش بعضیا هستن، منتها خب واگذار شدن رفته، فیلمی هم ساخته نمیشه و همچین وضعیتی داره. هرچند میراث کانون واقعا فقط این نیست، میراث کانون کاراش هم هست، میراث کانون آرتیستا و هنرمندایی که توش آمدن ایده آوردن کار کردن هم هست، سینماگری که میگه که من اولین بار که کتاب دستم گرفتم، اولین باری که دوربین دست گرفتم، اولین باری که نقاشی کردم توی کانون بود. اینا میراث کانونه. از اون آدمای مهم، از آدمای اثرگذار، آدمای بزرگ تا آدمای معمولی. من کتاب خوندن خودم با کتابای کانون شروع شده. ساختمون کتابخونه کانون در باغ ملی لنگرود، جایی که من اولین بار یادمه با خانم کاظمی معلم کلاس اولمون، اولین کتابخونه‌ای بود که من رفتم توش، دیدمش، صندلی‌های رنگیش یادمه، محیطش یادمه. شاید تا امروز اصلا یکی از معدود دفعاتی باشه که من تو ایران کتابخونه رفتم. مطمئنم برای بسیاری از متولدین دهه 60 و 50 و شاید حتی 40 و 30 کانون یک چیزی بوده که باهاش ارتباط خوبی داشتن. برای همه نه، خیلی‌ها نمیشناختن، ولی برای خیلی هم بوده کتاباشو خوندن، یا کلاسشو برن، یا عضوش بشن، تابستون اونجا باشن.
جشنواره انیمیشن داشت تا سالها، اونو برن ببینن بعدن و خاطره خوبی داشته باشه و اینا نشونه های یک نهاد موفقه. آیا به این معنیه که بی اشکال؟ قطعا نه، قطعا نه. ولی گل بیخار کیه واقعا؟ ما نهاد اینطوری موفق تو ایران زیاد نداشتیم و به نظرم لازم بود که خود داستان کانون رو دقیق‌تر ببینیم که کی درستش کرد، چطوری درستش کرد. هرچند اینا یه بخش داستانه، اینطوری که ما تعریف کردیم که کی درست کرد و چی کار کرد و اینا یه بخششه. یک کار مهمتر شاید تحلیل محتواشه، چون کانون تولید محتوا میکرد به قول امروزی ها دیگه. ببینیم که چی میگفتن، چی میساختن، چه ایده هایی رو ترویج میکردن. بعد باید بریم به حرفای مدافعینش و منتقدینش رو بشنویم، چون واقعا همه جور منتقدی هم داره. یه استانداری من تو تاریخ شفاهی شنیدم که میگفت من رفتم یه روستایی بازدید کنم، دیدم روستا آب نداره ولی مثلا ساختمون کتابخونه داره و آیا این اولویت وقتی مردم بی آبن یا مثلا اولویت نیست؟ منتقد اینطوری هست. منتقد جور دیگری هست که میگه که اصلا چرا حکومت باید میومد سلیقه فرهنگی مردم رو توش یک نقشی بر عهده میگرفت؟ مگه لازم بود اینطوری باشه؟ مگه آمریکا وزارت فرهنگ داره؟ از فرخ غفاری من شنیدم توضیح میداد که چرا مثلا فرانسه شروع کرد این کارو کردن، دولت وزارت فرهنگ درست کنه، خیلی کشورهای دیگه هم این کارو کردن، ولی لازم نبود حتما اینطوری باشه. ایرادی که فرخ غفاری میگرفت این بود که وقتی نقاش و هنرمند و نویسنده و اینا میشن یا کارمند اداره دولتی یا منتظر سفارش یه جای دولتی، اینا دیگه رابطه‌ای با جامعه ندارن، چون فیلمی نمیسازن که لازم داشته باشه بفروشه و اینا با جامعه فاصله پیدا میکنن، گلخونه‌ای میشه کارشون، در شرایط خیلی حفاظت شده‌ای میتونه کار بکنه و اینا، و اینم خب عواقبی داره که میشه دنبالشو گرفت و صحبت کرد. من نمیدونم چقدر این حرف درسته، هم دلایلی دارم که بپذیرمش، هم شواهدی دارم که ردش کنم. و واقعا تحلیل این که نتیجه کارهای کانون و بقیه کارهای دفتر مخصوص چی بوده و اینا کار اینجا نیست، منتها به نظرم لازمه. چون جالبه دیگه، این طرف میبینی خب همه میگن به به چه کارهایی، چه اسمایی، چه عملکرد درخشانی داشته کانون، اون آدم هم خیلی هنرمندای بزرگی شدن، بعد بالاخره گذر زمان نوستالژی هم میکنه وضعیت رو، دستاوردهای نیم قرن پیش در چشم ما درخشانتر میشه، آسیب‌ها و ناکامی‌هاش کم رنگتر میشه، اینا هست. از طرف دیگه هم خب منتقد کم نداره، کم نیستن از طرفدارای شاه و حکومت پهلوی که سیاست‌های فرهنگی رو مثل کانون، مثل جشن هنر شیراز، مثل برنامه‌های دیگه دفتر مخصوص، اینا رو مؤثر میدونن در شکست حکومت، در ضعیف شدن حکومت و قوی شدن مخالفان حکومت. بعد تو این مسیر بعضیاشون انقدری پیش میرن که دیگه اساساً میفتن به ستیز با فرهنگ و حمله به یه چیزی که به اسم روشنفکر و اینا، که اصلا دیگه خود آدرس غلط دادن دیگه، یه خود کاریکاتوری نگاه کردن به تاریخ و نهایت هم چیزی که توش در میاد اینه که با همه نخبگان فرهنگی، با بسیاری از نخبگان فرهنگی مجبور میشن بجنگن، با هنر انگار مجبور میشن بجنگن و دعوا کنن و هیچ عملیاتی هم برای جامعه نبینن، یعنی نبینن که هنر یک انعکاسی از اون چیزی که در جامعه هست. انقلاب رو هم به جای اینکه نتیجه شکاف‌ها و تضادهای اجتماعی سیاسی ببینن، همش براش دنبال دست‌های پنهان و توطئه این و اون و فیلم و داستان و شعر و اینا باشن، انگار واقعا کار هنرمندا باعث انقلاب میشه. منتقد اینطوری هم کانون داره و اون فعالیت‌های اینطوری داره. و البته این سکه یه روی دیگه‌ای داره که اونم با حال وقتی اینو گفتیم اونم باید بگیم. خانم ارجمند توی مصاحبهش میگفتش که آره این میگن این آدمای سیاسی میومدن تو کانون کار میکردن و اینا. من اینا رو اصلا سابقه سیاسیشو نمیدونستم، من نمیدونستم شیروانلو سابقه سیاسیش چی بود و اینا. بعدش هم اینا سیاست رو میذاشتن دم در وقتی میومدن تو کانون. تو کانون کسی کار سیاسی نمیکرد، اونجا که بودن دست از پا میگه خطا نمیکردن، که خب حرف عجیبیه دیگه واقعا. مگه مثلا انتظار بوده اینا برن بمب بذارن؟ کسی که میگه که اینا نباید در اونجا میبودن، منظورش اینه که اینا کتاب درست میکردن که بچه‌ها میخوندن، ذهنیت بچه‌ها تعیین میشد دیگه چیکار باید میکردن که شما بپذیری کار سیاسی میکردن؟ اگر کسی امروز منتقد کار کردن این آدما اونجاست، منظورش اینه که چرا این آدما با بودجه دولت، با اون دست باز و بدون نظارت و اینها میتونستن این کتاب ها رو منتشر کنن برای بچه‌ها. ترسش از اینه، ترسش از این است که اینا برن پاسگاه بگیرن، که ترسش از تاثیرگذاری، انتقادش به تاثیرگذاری اینها روی فرهنگ کودک و نوجوان جامعه است.
که خب داشتن و میذاشتن دیگه. و همه ایراد و انتقاد منتقدین تهش به اینجا میرسه، یعنی صحبت ایشون پاسخ مناسبی به نظر نمیرسه برای اون انتقاد باشه و پاسخ عجیبی هم هست یه مقدار. سوال شاید بهتری که میشه پرسید اینه که اصلا این آدما با جریان اعتراضی که وجود داشت و بعداً تبدیل به انقلاب شد چیکار کردن؟ میتونی بگیم که اینا مهار کردن انرژی اعتراض رو؟ اینا آدمایی بودن که مشغول شدن به این کار مثلا انقلاب عقب افتاد، یا نه باید بگیم این آدما مشغول شدن به این کار و انقلاب رو ممکن کرد؟ چون اونوری هم میشه گفت دیگه، میتونیم بگی انرژی سیاسی اینا اینجا مهار شد. اینا آدمایی بودن که اینطوری فکر میکردن، ایدهشون این بود، بعضیاشون شاید آماده بودن اگر دستشون اینجا بند نباشه اون انرژی رو تو جای دیگه استفاده کنن، از روش‌های دیگه اون رو دنبال کنن. و اگه شما هدفت حفظ نظام بوده شاید خوب بود که اینا اینجا بودن. ماجرا به اون سرراستی که ممکنه به نظر برسه نیست. و پارادوکس قضیه هم اینه که راه دیگه‌ای هم وجود نداره. شما اگه کار فرهنگی خوب میخوای و غیر سفارشی و موندگار میخوای بسازی، راهی نیست جز این که اجازه بدی آدم‌های توانای ماهری که هنرمندن، خلاقن، اینا بیان کار کنن. و اون آدم طبیعتاً دوست نداره که بهش بگی اینو بساز اونو بساز، چارچوب براش بذاری، دست و پاشو هی ببندی. حواسمون باید خیلی به این باشه هی اتفاقایی که میفته روی قضاوت ما از اتفاق 60 سال پیش تأثیر میذاره. ما الان نگاه میکنیم میگیم تو کانون کار میکنن ولی مثلا ظاهرا یا باطنا مخالف سیستم بودن. بعد با توجه به چیزی که الان فکر میکنیم این کار رو باز یا مثبت میدونیم یا منفی برای هر کدوم از صاحبان منافع، برای دولت، برای جامعه، برای هنر، برای خودمون 50 سال بعدش، برای خودمون 30 سال بعدش. چون وقتی هم میگیم خوبه یا بده اینا هی باید بپرسیم برای کی، برای کی. خلاصه اینا همه نگاه ماست، اینا همه نگاه ماست. این نگاه 20 سال پیش، 30 سال پیش، 40 سال پیش، 50 سال پیش، 60 سال پیش از زاویه‌های مختلف فرق می‌کرد. از نظر آدمای زیادی اون موقع تفاوتی بین کانون و دولت و سیستم دولتی و اینا نبوده. همه رو جزئی از سیستم می‌دیدن. چه آدمایی که تو کانون بودن، چه آدمایی که تو مدرسه کار فرهنگی میکردن، طور دیگه‌ای با بچه‌ها سر و کار داشتن، مذهبی بودن، غیر مذهبی بودن. کانون و دولت و وزارت فرهنگ و اینا همه براشون جزئی از سیستم بود. یک هنرمندایی که با کانون کار نمی‌کردن به اونایی که کار می‌کردن طعنه می‌زدن، یعنی بدنامی داشته، برای بعضیاشون بدنامی رو داشته. این بخشی از روایت که امروز کمتر میشنوی، از آدمای رسمی و آدمای اسمدار کمتر میشنوی، چون اونا هم قضاوتشون عوض شده و قضاوت خود بستگی داره شما توجهت اصلا بیشتر به سمت دولت یا به سمت جامعه است. دولت و جامعه دارن سر یک منابع مشترکی زورآزمایی میکنن. دولت قویه، دنبال توسعه است، برای توسعه جامعه رو هم باید کمک بکنه که قوی بشه. جامعه قوی میشه، یه چیزایی میخواد که دولت نمیخواد بهش بده، حاضر نیست تبعات اون تصمیمش رو بپذیره و خب نمیشه، نهایتا شکاف بزرگتر میشه و خب همونی میشه که شد. بعد وقتی که اینطوری میشه نگاه ما به عملکرد یک نهاد فرهنگی که دستاوردهای ملموس و عیانی داشته میشه سیاسی و میشه تابع نظر سیاسی ما 50 سال 60 سال بعدش و خیلی سخت میشه که خودمون رو ازش جدا کنیم. ما این ویدیو رو ساختیم که بگیم داستان اصلا چی بود. فکر میکنم این ویدیو برای این کار لازم بود. بیشتر از این اگه بخوایم بگیم باید آدم بره آرشیو کارهای کانون رو یه خورده دقیق‌تر بخونه، تاریخ اون دهه‌ها رو هم دقیق‌تر بهش نگاه بکنه. آرشیو کانون رو خواستیم ببینید، یه کار داوطلبانه‌ای رو 2 سال پیش یک کسی شروع کرده در یک کانالی به اسم برای کیان برای کانون، اسمش رو هم به یاد کیان پورفلک گذاشته. خیلی کار معنیدار و ماندگاری کرده، دمش گرم واقعا هر کسی که هست. و اونجا میشه الان دید خیلی از کارهای کانون اونجا تو آرشیو هست و میشه رفت تو کانال تلگرام هم داره و اینا میشه رفتید، حالا آدرسش توی توضیحات میذاریم. با قطعیت شاید هیچ وقت نتونیم بگیم برآیند نقش کانون چی بوده در مسیری که ایران در دهه‌های بعدش طی کرده، ولی میشه بالاخره نگاه کرد که این نهاد موندگار شده و این ماندگاری رو تحسین کرد و آدمایی رو که نقش داشتن در ماندگار شدنش و اسم بسیارشون رو ما نمیدونیم ازشون تقدیر کرد. اینا به نظرم توش خیلی سوالها و کنجکاوی‌های خوبی هست که حالا بیشترم ازش میگیم. قبلا ما از ایران دهه 40 و 50 گفتیم، بعد از اینم خواهیم گفت. دم شما گرم.